در خدمت آقای دکتر مسعود عارف نظری هستیم، روانشناس که پریشب هم در خدمتشون بودیم. توضیحاتی درباره اون بخشی که می‌خواستیم با هم دیگه داشته باشیم فرمودند و امشب دیگه فرصت داریم که مفصل با هم حرف بزنیم. آقای دکتر خیلی خوشحالم تشریف آوردید. خیلی ممنون. سلام عرض می‌کنم خدمت شما و بینندگان عزیز. در خدمتتون هستم. خواهش می‌کنم. شما از این ترافیک سنگین تهران میدونم از راه دوری عبور میکنید که میرسید. مشکلی نبود امشب؟ دیگه به هر حال ترافیک تهرانه و غیر قابل پیش بینی، آدم باید یه مقدار. شما که به همه بیماراتون بیمار که معذرت میخوام، به همه مراجعینتون توصیه میکنید که آرام باشن و آرامش رو حفظ بکنن و همه تلاشتون اینه که به کسانی که پیش شما میان به نوعی آرامش بدین، خودتون در ترافیک عصبانی نمیشید؟ عمدتاً نه. من عمدتاً توی رانندگی آدم خونسردی هستم و بعضی وقتا خب خیلی دیرم شده، تأخیر دارم، یه مقدار استرس میگیرم، ولی عموماً خونسرد رانندگی میکنم. خب به ما که یه وقت خونسرد رانندگی نمی کنیم، قبل از اینکه بحث امشب رو شروع کنیم چه توصیه‌ای دارید؟ چیکار کنیم؟ من فقط چیزی که میتونم بگم این است که حرص و جوش خوردن ما کمکی نمیکنه که ترافیک باز بشه. این که ما بدونیم که ترافیک ارتباطی با حرص و جوش خوردن ما نداره، یه مقدار وظیفه رو دوش ما برمی‌داره و به ما اجازه میده که از اون لحظه اونجوری که باید و شاید بتونیم لذت ببریم. بوق چی آقای دکتر؟ من یکی از مسائلی که دارم این است که خانومم گاه‌گداری میگه که بوق بزن و من عمدتاً دست به بوقم خوب نیست، به خاطر اینکه بوق یه آلودگی صوتی ایجاد میکنه. ما توی یک شهر بسیار آلوده‌ای زندگی میکنیم. آلودگی صوتی داره، آلودگی هوا داره، آلودگی انرژتیک داره. من خودم در حد خودم سعی میکنم که آلودگی ایجاد نکنم. من خیلی تحت تاثیر قرار گرفتم از این دوستمون که واقعا نشون میده که چقدر آدم میتونه در هر مقطعی، در هر شغلی، در هر مقام و منصبی آدم با فرهنگی باشه و دلش بسوزه، دلش بلرزه برای یک فضای بهتر، برای یک محیط سالمتر. من شخصا سعی میکنم زباله به هیچ عنوان تو خیابون نریزم. من سعی میکنم اگر که دستم میرسه زباله هایی رو بردارم بندازم تو سطل. اگر که توی مراکز تاریخی میرم، مثلا رفته بودیم معبد اون زیگورات معروف اهواز، آن شیشونات، من تمام کارم این بودش که داشتم هر روز این زباله برمی‌داشتم، پوست پفک و نمیدونم چیپس و این کارو با علاقه انجام میدادم و فیلتر سیگار رو دیگه رسیده بودم به این آخر تقریبا دستام جا نداشت. به نوبه خودمون ما میتونیم فضای پیرامونمون رو زیباتر بکنیم. اگر که اجازه بدین من یه انکدوت کوتاه اینجا بگم، خیلی این منو تحت تاثیر قرار داده. یه داستان، روایت خیلی کوتاه، یه روایت خیلی کوتاه من تعریف کنم. من خودم اولین باری که اینو خوندم اشک تو چشام جمع شد و حالا یادم نیست جاری شد یا جاری نشد، ولی اینو میدونم که خیلی تحت تاثیر قرار گرفتم. داستان یک دختر بچه‌ای کنار ساحل دریا که در هنگام جزر که آب دریا داره پس می نشینه، ستاره های دریایی رو برداشته و دونه دونه داره پرتاب میکنه توی آب و اینو با یک شور و علاقه و جدیت زیادی این کارو داره انجام میده. یه پیرمردی رد میشه میگه آخه دختر خانوم کوچولو، تو که نمیتونی اینها رو نجات بدی، اینها هزاران هزار ستاره دریایی هستن. بدون اینکه متوقف بشه ادامه میده و میگه اما این رو که میتونم و این یکی. من فکر میکنم که زندگی ماها همین حرکات های کوچیکه، بدون حتی فکر کردن به نتیجه بخش بودنش، بدون حتی فکر کردن به اینکه آیا در کلان کلی
زندگی ما چقدر میتونه تاثیر بگذاره. برداشتن یک کیسه زباله از جنگل‌های گیلان. واقعا ما الحمدلله اگر که شوخیش اشکالی نداشته باشه ملت پرکاری هستیم در تولید زباله. یعنی فقط کافیه که بریم یه پیکنیکی رو بیایم و بنز 2 کیسه زباله در شعاع ریختیم. یک کیسه جمع کردن کار زیادی رو ممکنه صورت نده، ولی واقعا یک کیسه زباله کمتر در جنگل یا یک آشغال در یک مکان تاریخی کمتر باز هم بهتر. مسئله اینه که گاهی اوقات یک کار حتی کم ارزش میتونه احساس خوبی در بقیه ایجاد کنه. یه وقتایی هستش که شما میبینید که یک عابر پیاده میخواد از عرض خیابون عبور بکنه. شاید شما اگر گاز بدین برید بازم اتفاق نیفته، چون پشت سرتون ماشین نیست و شما وقتی عبور بکنید ایشون رد میشه. ولی وقتی که می ایستید اون شخص فکر میکنه که بهش احترام گذاشتن و این احترام کوچولو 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 میتونه احترام رو در کل جامعه ما فکر کنم گسترش بده. بذارید من پرحرفی نکنم، بریم سر بحث اصلی شما. ما فردا شب بحث محیط زیست داریم. خواهش میکنم. بله، اتفاقا در همین زمینه من فقط خیلی کوتاه بگم که یه دوستی کنار من نشسته بود، من پشت خط عابر پیاده ترمز کردم، دوستم گفت آقا برو، گیج میکنی مردم اینجا عادت ندارن به خط عابر پیاده ترمز کردن، تو وقتی وای میسی اینا گیج میشن، نمیدونن چیکار باید بکنن. پس بذارید یه کاری بکنیم قبل از اینکه بحث اصلی